أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. ماه مبارک رمضانی اول جغی دعا پو دیتوغ مولیوت معصوم است. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين وقيامي فيه قيام القائمين ونبهني فيه عن نومة الغافلين وهب لي جرمي فيه يا إله العالمين واعف عني يا عافيا عن المجرمين. دعا پیانو معنا پدیوم لئن اللهم اجعل صيامي فيه صيام الصائمين. خدایا پروردگارا دی ماه مبارک رمضان یانوک دوک پوید پینگی دی خستون پو یریر سحمزاد پولا پسند یود کنی اوده خستون کنی زمریانو قرار تون یا الله. و قیامی فيه قیام القائمین. ماه مبارک رمضان یانوک نی قیام کن، نی فیق بچس کن. قیام بمعنای قعود نمقابل نی لنگشس کن. بالاخره چند لا بیداری کا لنگس دگنا بیداری بس شب بیداری بس لنگس دگنا یا گا عمل عبادی چک انجام تانا نی قیام کن. خدایا یا رنگ رن موید پی لس کن باید پینگی دی قیام کن. دی ماه مبارک رمضان پینو قیام القائمین یریر سحمزاد پولا پسند یود پی یرنگ راضی یود پی اوده قیام بکن کنی زمریانوک نی قیام کنن، نی سجده رکونن، نی قیام یانوک لنگس دوک چسب و فیق یانوک یریر ذات پو راضی یود کنی یرنگ پسند یود کنی ده قیام بکن کنی زمریانو قرارتون. و نبهنی فیه عن نومت الغافلین. خدایا دی ماه مبارک رمضان پیانو گلا یرس غفلتی نیت پو گلا چچک. خدایا غفلتی نیت پیشیتانو نگا نیت چچک و نتنگا ما غفلت یعنی خلاصه دی دنیا پو کنن دار غفلت الناس نیامون فاذا ما تنتبه زرچین میون گاما نیدی اونسیوت شیع چک نیت چچین. خدایا شیع بتک دون لا نا نیت چچک سے نی فکر پو نی شعور پو نی عقل پو زنده چچک یا الله. من یری فکر پو غفلت یعنی عقل پو نیت تانسیوت شعور پو نیت تانسیوت باقی حواس کن زچانا تونچانا زرنگینا دنیاتی و ده فریب نمکر بچسمیانوک سب سے چالاک یود ده ولی خدا نسبت الله فکر گوشین، عقل گوشین، شعور گوشین. عقل پونه فکر پونه شعور پو خدایا نینی دیون سیوتن یریر سحمزاد پوز دیون لنیت حچک دی ماه مبارک رمضان الزیانوک. و حبلی جرمی فیه. خدایا نی گناه کن لدیل زیانو گرز بخشیس بوس یا اله العالمین. لی تمام عوالم کن سخن اشیپا. واعف عنی یا عافیا عن المجرمین. خدایا پروردگارا نی گناه کن لیرز عفو بوس بخشیس بوس لی گناه کن جرم کن لا عفونا بخشش بکنی اشیپا زرین. دی دعا پیانوک انشاءالله دعا کن تلاوت بسنه توجه نیمبوس نینگنا رنگ خدای سحمزاد پر یزگوی کا یعنی محتاج سمسه دنبه سمسه واقعا رنگی فقر نگلباب و احساس بس خدای سحمزاد پر دعا بنرک انشاءالله. خدای سحمزاد پر نگنری دعا کن لا قبول سونسه ماه مبارک رمضان گنگ من انشاءالله نگنری خوکپاپ و ینگ خوکپیک سونسه. خدای سحمزاد پر زندگی باید نصیب توفیق شزده بشک. و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین.